برسناک شیخ کنفرانس صدر جناب آقای جواد فتحی صاحب مردم رو ریکوست کرد مخیرین رو ریکوست کرد که برای این استقبال کنی در سلسله ما تعاون کنه یک دفعه دیگه ما بسیار شکرگزار هستم از جناب حاجی جواد فتحی صاحب که خدمات ما همکاری کرده خلال رمضان فاوندیشن سوالم ساعت داده و خصوصا در ماه مبارک رمضان که ما تقریبا روزی 800 تا 1000 نفر نان میدی از این که است حمایت میکنه دیگر ما گزارش ما حاجی صاحب که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم همونطور که آقای کاظمی گفته که امروز ششمین روز دسترخوان کریم نبوت علیه السلام است که زیر اهتمامی علمدار فاوندیشن علمدار سکاوتس برگزار میشه. یقینا یک اقدام است که اینا شروع کرده بود و که شروع کردن ما اپریشیت کردیم تقریبا هر سال و این سال ما پیشگی یک گزارش ویدیویی هم از تمام درباره کمک کرده بودیم و امشب خود ما کدی دوستا پورا کابینه شیخ کنفرانس ما هم دیم دسترخوان شریک هستیم که عوام تاکہ یک چیز نباشد منیزی کسی دسترخوان کی برای تمام است خدا نخواسته تاکہ منیزی یک فیل نباشد که کسایی که ما اینجی اونا کم وست است اینمی نظر امام است منیزی هم که است نظر خشومو بیرین و هم کسایی که شرکت اونا منیزی دل از لاکو میتر کمی کوتاهی نه اونا هم که است بسیار محترم است نظر امام است هر کس خوش نصیب است که در این دسترخوان شرکت کنه دمی نظر ما هر سال خودمون شرکت کنیم از تمام مؤمنین هم گزارش ہے کہ خودون شما باین نانم بخورین اینجی و کمکای فاوندیشن کنیم.